زندان‌ها پر از تاجیک است. تاجیکستان چند ملت دارد؟ چرا زندان‌ها پر از تاجیک است؟ در این باره با روزنامه‌نگاری که خیلی سامانه‌های تاجیکستان سخنی هم گپ نمی‌زنن. پنهان کردن از ملت خیلی گپ می‌زنن. پیش دایره‌ای که می‌بیاد کلام و ما گرداندن نمی‌تونیم. چی است؟ یعنی برای چی هنوز هم زیاد است و چی چیز میتواند که مثلا پیش راه همین را گیرد؟ سبب اساسی اما که وجود معلوم بود سالهای طولانی چرا مهاجران زیر ضربه‌های استنکاده می‌شوند و دیگر بودن اسرائیل یک دولت‌های مشترک رو بعد از پراکنده دولت شوروی اون بلوک‌های خوب ساختن SND دکبو شوز در اونجا سخنم درباره محافظت یگان شهروند این دولت‌ها می‌گوید و همه شما خوب بدونید که از هم بدبین‌ترین برای شهروندان تاجیکستان که زیاد شهروندان در روسیه هستند همچون موجی و ضربه‌ای که زده می‌شود از طرف دولت‌داران از پلیس خود روسیه که از طرف اسکین‌هدی که فاشیستی که در خود روسیه تنها نیست از گروه‌های زیاد هستند. این ضربه باید از طرف هم دادستان هم از طرف پلیس روسیه هم تاجیکستان هم در سطح استراتژی دیده برآورده شود. چرا این جبر هست؟ بسیاری سوال می‌کنند که برای این همه گناهکار خود روسیه است. ما خطا می‌کنیم. گناهکار را باید در خانه خود کوبیم. در مکان خود می‌بینیم که حکومت امروز پورا رو گردانده است از ملت تاجیکی که بیرون از اون که مهاجر ملتی ها 99% تاجیک زبان هستند. تاجیک هستند. اونا هم حرکت رو که پشتیبان پیدا کنن در دولت کنن. از تجربه کاری خودم گفتم که در 10 سالی که من کار کردم کاری می‌کردم با هم دولت تاجیکستان و روسیه سازمان همچنین روزگی آنها که پیشنهادهای ما بودن اینا نخواستن رفتن دیدن چون ترک‌ها برآمده رفتن دیگر ملت‌ها بعدتر دولت ساختن اون تاجیک‌ها برآمده روانی خیلی خیلی شادروان سفر غیر سفر تاجیک اون در روسیه بود بعدتر دوستی بودیم روز طرف است با هم اینا ما صحبت داشتن که ملت ما در حالت وضعی وجود بعدتر به تاجیکستان اومده که وقتی خودی من رو آوردن که یکی از اونم روزنامه بود که ما برهم دادن برای ملت تاجیک اینا برهم دادن چرا برای تاجیکستان برای پرزیدنت همین لازم بود که فرهنگ تاجیک نوشته تاجیک روزنامه تاجیک بیانات روسیه که میخونن این پیشروی این دولت امروزی تاجیکستان میشه آنالیز ما برآمده ده که اینتلیجنس تاجیک خاموش است نیست اینتلیجنسی که پورا گپ زند که محترم پرزیدنت باید دیگرگونی پیدا شود سیستم امروز سیستم کهنه است سیستم توتالیتری از باید ایواز شود انتخابات‌های خوب گذرد حزب‌های سنی وجود دارد از همه وزنین برای ما امروز چی است که خود روزنامه‌نگاران که روزنامه‌نگار آزاد یکی میگه بیان روزا که ثبات نسبیت سست این هم یک ضربه است به امروز جامعه تاجیکستان مثلا ببینید حادثه‌ای که گذشت کشتار اون ویدیو که نوارای هستن اون سامانهایی که نشان میدن چرا این قدر دیر پیدا شد در روز 20 کشته شد که با کار داده شد بعدتر نشان دادن به چیزای سیون بعدتر که ملت تاجیک با من بودم میدونم که این فعالیت خوبی رادیو آزادی بود یکی میگن خودی BBC بود настоящее время میگن تلکانالی که وجود دارد بیرونه این سمیهای بیرونه از تاجیکستان روزنامه‌نگاران برداشتن پرابلم امروزی ملت تاجیک رو خاصتر میکنه که وزیر MVD که وزیر کارهای داخلی من یک تلگرام فرستادم ما در دوره شوروی نیستیم برداشتن تلفن زنگ زدن برابر خودی مشکلات هم نیست است دیگه برای تو ما استراتژیستی پارتنر هستیم در همه جا گپ میزنیم محمد رفا اگر تو وقتی که امروزی حکومت تاجیکستان با فروختن ملت و چشم پوشیدن و ماندن فرزندان خود صاحب کار در تاجیکستان کردن پرابلم امروزی ملت تاجیکستانی مهاجر هیچ وقت با آنالیز امروزی ما پیشروی رو نخواهد بود و گفتنی هم و رساندنی هم با جامعه هم تنها روی برآمدن از این برهانی وزنی از این در بین ملت گفته می شود در بین زن و کودک حالا که از این شرمندگی از این دهشت تنها من میخوام دیدن در گذشتن انتخابات پرزیدنت سال 2020 اشتراک سالی فکران نماینده از همه جامعه صدها نماینده شود که پیشنهاد شود که امروز رئیس جمهور بیند که چقدر شخصان
میخوان آینده تاجیکستان رو با خوبی میشد با خوبی تا میشد خبر زوم کردن در کار نیست این اونو تاجیک و پرتاتش لگا اونا برگشتن میخوان حتی حجتی برگشتن ندارن اونا در اتوبوس و در دیگه جا میسوزن ترکش ها پیدا میشود زندان ها پر از تاجیک است تاجیکستان چند ملت دارد چرا زندان ها پر از تاجیک است در این باره با روزنامه نگاری که خیلی سامانه های تاجیکستان سخنی هم گپ نمیزنن پینهان کردن از ملت خیلی گپ میزنن پیش دایره که میبیاد کلام ما گرداندن نمیتونیم این از دریا این از ملت همه کارا در پیش است موافقت برای شما میخوام